سلام دوستای عزیزم. ما امروز اومدیم به غرب تهران منطقه 2 و میخوایم وارد پاساژ سنتی ستارخان که یکی از معروفترین مرکز خریدهای خیابان ستارخانه بشیم و با همدیگه اینجا رو ببینیم. قبل از هر چیز ازتون خیلی ممنونیم که ما رو حمایت میکنید. واقعا حمایت شماست که باعث میشه ما با اشتیاق ویدیو بگیریم. مثل همیشه اگر از این ویدیو خوشتون اومده ما رو سابسکرایب کنید و لایک هم یادتون نره. باز هم ممنون. خب برسیم به پاساژ سنتی ستارخان که به اون بازار سنتی ستارخان هم میگن. ساکنین غرب تهران به خوبی با این پاساژ به دلیل اینکه قیمت کالاهاش خیلی مناسبه آشنا هستن. شما میتونید تو این مرکز خرید هر چی که دلتون میخواد و بخرید. از فروشگاه‌های کفش و لباس، کیف، عطر و اتکلون، لوازم بهداشتی و آرایشی، لوازم خانگی، لباس‌های راحتی، ساعت، عینک و هر چی که دلتون میخواد تو این پاساژ هستش و خیلی شما قدرت انتخاب بیشتری دارید و اینکه قیمت مناسب تری هم نسبت به پاساژهای حالا محدوده خیابون ستارخان و حالا جای دیگه تهران داره. این مرکز خرید 2 طبقه داره و 290 واحد تجاری و به چندین فاز هم تقسیم میشه. اینجایی که الان ما هستیم فاز 1. شما تو فاز 1 میتونید انواع اقسام همون مواردی که بهتون گفتم مثل فروشگاه‌های کیف و کفش، لباس، مثل حالا خرید ساعت، تخت خواب، عینک و چیزهای دیگه، عطر و اتکلون، لوازم بهداشتی و آرایشی و همینجوری که شما دارین نگاه میکنید میتونید حالا تو این فاز که قدیمی ترین فازش هم هستش خریداری کنید. اگه براتون سوال پیش اومده که این پاساژ رستوران داره، کافی شاپ داره، بله باید بهتون بگم که داره و شما میتونید حالا در زمانهایی که اومدین اینجا و میخواین خرید کنید، حالا یا برای اوقات فراغت میتونید برای رفع خستگی از این رستوران ها و کافی شاپ ها استفاده کنید. این مجموعه پارکینگ هم داره ولی نه مثل حالا پاساژ های خیلی مدرن پارکینگ طبقاتی، نه، ولی پارکینگش در اطرافشه، روبازه و اینکه ظرفیتش هم مناسبه، ولی باز نه در حد این که بخوایم بگیم مثل پاساژهای جدید چند طبقه است، به این صورت نیستش، ولی باز میتونم بهتون بگم که نگرانی بابت جای پارک نداشته باشید چون تو این محدوده کوچه های خیلی زیادی هست که شما میتونید داخل حالا هر کوچه برین و جا پارک پیدا کنید. راجع به ساعت کار این پاساژ هم شما میتونید هر روز هفته از ساعت 9:30 صبح تا 9 شب بیاین و اینجا اون کالای مورد نظرتون رو بخرید. دسترسیش خیلی راحته. اگه با مترو میخوایم بیاین اینجا بهترین راهش اینه که یا به ایستگاه مترو صادقیه بریم یا به ایستگاه مترو ترشت. اگه از مترو ترشت میخواین استفاده کنید میتونید اون ایستگاه پیاده بشین و حدود 10 دقیقه پیاده روی داره که از خیابون گلاب میتونید به اینجا برسین. اگر مترو صادقیه هم میخوایم بیاین که باید مترو صادقیه پیاده بشین بیاین میدون صادقیه یا همون آریا شهر و تاکسی های خط خیابون ستارخان که به سمت میدون توحید میده رو سوار بشین و زیر پل یادگار امام پیاده بشین. این رو هم بگم که دقیقاً بالای این پاساژ اتوبان یادگار امام قرار داره. اگه با اتوبوس میخوایم بیاین که میتونید بیاین از اتوبوس‌های خط خیابان ستارخان سوار شین و اینکه اگه با ماشین شخصی میخوایم بیاین که فقط کافیه خودتون رو به خیابان ستارخان و محدوده پل یادگار امام برسونید.
در کل میتونم بگم این پاساژ تنوع کالایی خیلی بالایی داره، کیفیت خوبی داره کالاهاش و اینکه قیمت مناسب تری هم داره نسبت به پاساژهای این محدوده و حتی جاهای دیگه تهران و میتونه گزینه مناسبی باشه براتون اگه به دنبال یه همچین پاساژی یا بازاری میگردین. اینجا میتونه نیاز شما رو به خوبی برطرف کنه.